بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین سیدنا میرزا مسرور احمد ایده الله تعالی بنصر العزیز خلیفه پنجم حضرت مسیح موعود و امام مهدی علیه السلام بعد از تلاوت تعوذ، تشهد و سوره فاتحه فرمودند: امروز جزئیات بیشتری در رابطه با اصحاب بدری که قبلا ذکر کردم را بیان میکنم و بعد از اون مجموعه اصحاب بدری که میخواستم آرایی کنم تکمیل میشود. در رابطه با حضرت عامر بن ربیعه آمده است که نام پدرش ربیعه بن کعب بن مالک بوده است. روایات متعددی نیز از ایشان نقل شده است. عبدالله بن عامر بن ربیعه از مادرش حضرت ام عبدالله لیلا بنت ابی حسین نقل می کند که می گویند ما در حال حرکت به سوی حبشه بودیم و در حالی که عامر بن ربیعه برای انجام کاری رفته بود، حضرت عمر که در آن زمان هنوز مشرک بودند آنجا آمد و در برابر من ایستاد. ما در معرض سختی‌ها و ظلم‌های سختی از جانب او قرار گرفته بودیم. حضرت عمر به من فرمود: ای ام عبدالله، می روی؟ گفتم آری. به خدا سوگند ما در زمین خدا می رویم تا زندگی ما را آسان کند. شما مردم ما را بسیار به درد آورده اید و ما را مورد آزار و اذیت قرار داده اید. در این هنگام حضرت عمر گفت: خداوند نگهدار شما باشد. میگویند در آن روز صدای لطافتی در صدای حضرت عمر شنیدم که قبلا هرگز نشنیده بودم. پس از آن حضرت عمر رفتند و از رفتن ما ناراحت شدند. سپس میگوید ناگهان حضرت عامر از تجارت خود بازگشت. به او گفتم: ای ابا عبدالله، عمر و عطوفت و اندوه او را دیدی؟ حتما به او اطلاع داده است. حضرت عمر گفت: آیا امید داری که او مسلمان شود؟ حضرت عمر گفت: اولاغ عمر خطاب می تواند مسلمان شود، اما آن مردی که شما دیدید یعنی حضرت عمر اسلام را قبول نمی کند. حضرت لیلا می گوید حضرت عامر این را از روی ناامیدی گفته بود، چون به سبب آزار و ظلم و ستمی که حضرت عمر به سبب اسلام پذیرفتن بر او وارد کرده بود ایجاد شده بود. حضرت عبدالله بن عامر بن ربیعه رضی الله عنه از پدرش نقل می کنند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما را برای غزوه نخله که به غزوه عبدالله بن جهش نیز معروف است و قبل از جنگ بدر بود اعزام کرده. با ما حضرت عمرو بن سراقه نیز بود که لاغر و قد بلندی داشت. در مسیر احساس گرسنگی شدید کرده، در نتیجه او قوس شد و نتوانست با ما ادامه دهد و سکوت کرده. این حالت گرسنگی او بود. سپس سنگی را محکم به شکم و پشت او بستیم و او توانست با ما بیاید. به یک قبیله عرب رسیدیم که ما را در خانه خود جایی دادند. سپس بیرون آمد و گفت: من فکر می کردم که پاهه انسان شکم را نگه می دارد.
اما در حقیقت شکم انسان پاها را نگاه می دارد. وقتی انسان در حالت گرسنگی و ضعف باشد پس در آن حالت می شود قادر به راه رفتن نیست. حضرت ابو حمامه میگویند روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم حضرت عامر بن ربیعه و سهل بن حنیف را به مأموریت جاسوسی اعزام کردند. سال 8 هجری قمری حضرت عامر بن ربیعه در جنگ سلاسل شرکت کردند که در آن تیری به دست ایشان اصابت کرد و مجروح شد. عبدالله بن عامر از پدرش حضرت عامر بن ربیعه نقل میکنند که روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از کنار قبری گذشتند و پرسیدند آن قبر متعلق به کیست؟ مردم جواب دادند که قبر فلان است. سپس فرمودند چرا به من قبر ندادید؟ مردم پاسخ دادند شما خواب بودید پس درست ندانستیم، پس مناسب ندانستیم که شما را بیدار کنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند این کار را نکنید، باید مرا همیشه برای تشییع جنازه صدا کنید. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در آنجا صف بندی کردند و نماز میت را بر سر قبر خواندند. عبدالله بن عامر میگویند که پدرش عامر بن ربیعه میگویند هرگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما را برای سریه‌ای میفرستادند، فقط یک گونه خرما به عنوان رزق و روزی در اختیار ما بود. فرمانده لشکر یک مشت خرما بین ما تقسیم کرد و این که ذره ذره به جایی می رسید که هر بار یک خرما تقسیم می شد. سپس به آرامی اما مطمئناً شروع به تمام می شدند که در آن هر فرد فقط یک خرما دریافت می کرد. حضرت عبدالله می گوید گفتم ای پدر چگونه یک خرما کفایت می کند یا شکمت را سیر می کند؟ او پاسخ داد پسرم چون این چیزی را نگو، زیرا ما اهمیت آن را زمانی مقتیم که حتی آن را نداشتیم. از کسانی که از گرسنگی میمیرند بپرسید اهمیت یک خرما چیست؟ هنگامی که حضرت عمر یهودیان را از خیبر بیرون کردند و زمین را در وادی قرا را تقسیم کردند، حضرت عامر بن ربیعه جمله کسانی بود که قطعه زمینی دریافت کرده. حضرت عامر هنگامی که حضرت عمر به جابیه آبادی در حومه دمشق رفت همراهش بود. در روایتی آمده است که حضرت عامر پرچم حضرت عمر را در دست داشت. از این گذشته هنگامی که حضرت عثمان عازم حج شدند، حضرت عامر را به عنوان نماینده یا به جای خود در مدینه منصوب کردند. در مورد رحلت حضرت عامر بن ربیعه اختلافاتی وجود دارند. به گفته برخی وی در زمان خلافت حضرت عثمان از دنیا رفت و برخی میگویند وی در سال 32 یا 33 هجری قمری از دنیا رفت. حتی برخی میگویند او در سال 36 هجری قمری از دنیا رفت و برخی دیگر آن را در سال 37 هجری قمری عنوان میکنند. به گفته علامه بن عساکر روایات مربوط به رحلت وی در سال 32 هجری دقیق ترین به نظر می رسد. در روایت رحلت آن حضرت آمده است که حضرت عامر پس از شهادت حضرت عثمان بیشتر اوقات در خانه خود ماند. مردم تا روزی که تشییع جنازش از خانهش خارج شد خبری از او نداشتند. عبدالله بن عامر از پدرش حضرت عامر بن ربیعه نقل میکند در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مردی از قبیله بنی فزاره با زنی با مهریه دو کفش ازدواج کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از این ازدواج را حلال اعلام فرمودند. به عبارت دیگر حتی مهریه ناچیزی از این قبیل حلال اعلام شد. عبدالله بن عامر از پدرش حضرت عامر بن ربیعه نقل می‌کند که یک بار در سفری دیدم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وسلم در شب بر پشت شتر خود 2 نفل می‌خواندند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به سمت راه شتر ادامه دادن اقامه نماز در جلوی وسیله نقلیه شما جایز است. حضرت عامر بن ربیعه میگویند
در شبی تاریک با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همراه شدم. در جایی توقف کردیم که شخصی چند سنگ جمع کرد و جای نماز را آماده کرد و در آنجا نماز خواندیم. صبح متوجه شدیم جهت برای نماز ما مخالف قبله است. به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرض کردیم یا رسول الله، دیشب به خلاف جهت قبله نماز خواندیم. گفته شده است که خداوند متعال در این باره این آیه را نازل کرده: ولله المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه الله. یعنی مشرق و مغرب خدای راست، پس به هر جا روی آوردید رو به سوی خداوند است. به عبارت دیگر اگر شما به دلیل سوء تفاهم این کار را انجام دهید ضرری ندارد. این احتمال وجود دارد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آن زمان این آیه را تلاوت کرده باشند. لزوما به این معنی نیست که در آن لحظه خاص این آیه نازل شد. با این حال این روایتی است که از حلیت الاولیا گرفته شده است. حضرت عامر بن ربیعه میگویند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کس یک بار بر من درود بخواند خداوند 10 مرتبه بر او درود میفرستد. بنابراین به اختیار شماست که کمتر یا بیشتر بر من درود بفرستید. در روایتی دیگر از حضرت عامر بن ربیعه نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند وقتی شخصی بر من درود میفرستد فرشتگان بر او درود میفرستند. بنابراین این در دست خود فرد است که بیشتر سلام کند، درود بفرستد یا کمتر. در ادامه در مورد حضرت حرام بن ملحان صحبت خواهم کرد. نقل شده است که حضرت حرام بن ملحان فرزندی نداشت. حضرت عبدالله بن ابی طلحه میگوید حضرت انس به من گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عموی خود حضرت حرام بن ملحان برادر ام سلیم را به همراه 70 سوار مأمور کردند تا به سوی بنی عامر بروند. رئیس مشرکان آنجا عامر بن طفیل بود که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواست که یکی از 3 شرط او را بپذیرند. او گفت که شهرنشینان می توانند از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیروی کنند اما روستاییان تحت راهبری او قرار می گیرند. او همچنین دوست داشت پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جانشین اینشان شود وگرنه با لشکری 2000 نفری از غطفان به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حمله کند. در نتیجه عامر در خانه زنی به طاعون مبتلا شد. امیر گفت من به کورک معمولی مبتلا شدم، همان که به شتر جوان زنی از نسل سلول مبتلا شد. اسبم را برایم بیار. سوار اسب شد و سوار بر اسب مرد. پایان او دقیقا در آغاز روایت ذکر شده است. همچنین در روایت به قبیله وی اشاره شده و آمده است که حضرت حرام بن ملحان که برادر ام سلیم بود به همراه مردی لینگ و مردی دیگر که از قبیله خاصی بود نزد بنی عامر رفتند. حرام خطاب به هر دو مرد گفت نزد من بمانید، من ابتدا به قوم بنی عامر نزدیک می شوم. اگر با سلام از من استقبال کردن از پشت سرم پیروی کن و اگر مرا کشتن به سوی یارانت برگرد و به آنها خبر بده. حضرت حرام نزد حضرت عامر رفت و پرسید آیا با سلام از من استقبال میکنی تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را برسانم؟ پس از گفتن این سخنان شروع به گفتگو کردن. مردم قبیله به شخصی اشاره کردند که از پشت سر او نزدیک شد و با سوراخ کردن نیزه به بدنش کمین کردند. حضرت حرام خون او را گرفت و بر صورتش پاک کرد و فرمود الله اکبر، سوگند به پروردگار کعبه به هدفم رسیدم. سپس مردم به تعقیب دیگران پرداختند و آنها را کشتند و به قاریان حافظان قرآن حمله کردند و همه آنها را کشتند جز مرد لینگی که از قله کوه بالا رفته بود. خداوند جزئیات این را برای ما آشکار کرد. پس از آن ذکر این افراد خاتمه یافت. مرد لینگ اعلام کرد به قوم ما بگو که ما پروردگار من را ملاقات کردیم.
او از ما راضی است و ما را راضی کرده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این مدت هر روز صبح 30 روز بر علیه آن قوم دعا می کردند، یعنی قبایل رعل، زکوان و بنی لحیان و اسی که به خدا و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خیانت کردند. این روایتی از بخاری است. در روایتی دیگر از بخاری از حضرت انس آمده است که برخلاف نیزه به او حمله کردند. در روایتی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به مدت 1 ماه در نماز صبح بر علیه 2 قبیله بنی سلیم، زعل و زکوان دعا خواندند. حضرت انس میگویند که این شروع دعای قنوت بود، دعایی که در حالت ایستاده خوانده می شود. قبل از این نماز قنوت را نمی خواندند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه ضمن اشاره به ماجرای شهادت متوفیان قرآن و روح فداکاری آنان می فرمایند: با مطالعه تاریخ در می یابیم که اصحاب چنان وارد جنگ می شدند که گویی شهید می شوند و این شهادت برای آنها آرامش و رضایت به ارمغان می آورد. اگر در زمان جنگ به آنها دردی وارد می شد، آن را آسایش می دانستند، نه درد. بنابراین در طول روایت تاریخی نمونه های بیشماری را می یابیم که نشان می دهد اصحاب کشته شدن در راه خدا را مایه خوشنودی آنان می دانستند. مثلا حافظان قرآن که به قصد تبلیغ اسلام به قبیله‌ای به سوی عربستان مرکزی فرستاده شدن، از جمله حرام بن ملحان بود، هنگامی که به دیدار عامر بن طفیل رئیس قبیله عامر رفت، بقیه هیئت باقی ماندند. در ابتدا عامر بن طفیل و قبیلهش از روی نفاق از او استقبال کردند، اما همین که نشست و راحت شد و شروع به تبلیغ اسلام کرد، بدبختی به رفیقش اشاره کرد و شخصی از پشت با نیزه به حرام بن ملحان حمله کرد و او را به زمین زد. وقتی به زمین افتاد، کلمات زیر روی لبانش بود: الله اکبر، فزت و رب الکعبه، یعنی سوگند به پروردگار کعبه، من به رستگار شدم. سپس این افراد شرور اطرافیان باقی مانده را احاطه کردند و به آنها حمله کردند. عامر بن فهیره، غلام آزاد شده ابوبکر که در هجرت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، نیز از جمله این اصحاب بود. در واقع قاتل او که بعداً اسلام را پذیرفت، دلیل پذیرش اسلام را این بود که در زمان کشتن عامر بن فهیره حضرت عامر به خودی خود فرمود: فزت والله، یعنی به خدا قسم من به هدفم رسیدم. این حوادث ثابت می کند که مرگ برای یاران به جای غم و اندوه مایه شادی بوده است. سپس حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند: عده‌ای به دیدار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند. من این واقعه را میگذارم و واقعی که حضرت میرزا بشیر احمد را تقدیم میکنم. حضرت میرزا بشیر احمد با ذکر جزئیات این واقعه میفرمایند: این واقعه نسبتاً مفصل است. ابو برا عامری که از رؤسای قبیله‌ای بود که در عربستان مرکزی معروف به بنی عامر بود، برای ملاقات با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیام اسلام را بسیار ملایم و مهربانانه به او ابلاغ فرمودند و در ابتدا نیز با علاقه و توجه به خطاب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گوش داد، اما اسلام را نپذیرفت. هرچند به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تسلیم شد، چند نفر از اصحاب را با من به نجد بفرست تا به آنجا سفر کنند و پیام اسلام را به مردم نجد برسانند. من مطمئن هستم که مردم نجد پیام شما را رد نخواهند کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: من به اهل نجد اعتماد ندارم. ابو برا پاسخ داد: نگران نباشید، من امنیت آنها را تضمین میکنم. از آنجایی که ابو برا رئیس قبیله و مردی با نفوذ بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به قول او یقین کردند و گروهی از صحابه را به سوی نجد فرستادند. این روایتی است که در تاریخ نقل شده است. در بخاری نقل شده است که عده‌ای از قبایل رعل و زکوان و غیره که شاخه‌های قبیله معروف بنی سلیم بودند،
به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اومدن و ادعای اسلام کردند. سپس درخواست کردند که چند نفر همراه به آنان اعزام شوند تا آنان را در برابر افرادی از امتشان که دشمن اسلام بودند یاری کنند. در مورد ماهیت کمکی که آنها درخواست کردند چه مبلغی و چه نظامی توضیح داده نشده است. درخواست کردند که چند نفر را با آنها به کمک بفرستند. یکی از امکانات آشتی این دو روایت این است که شاید ابو برا عامری رئیس قبیله عامر نیز با اهل رعل و ذکوان آمده باشد و از طرف آنها با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صحبت کرده. به این ترتیب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روایت تاریکی می فرمایند من به اهل نجد اعتماد ندارم، که در پاسخ میگوید نگران نباشید، من به شما اطمینان میدهم که به یارانتان آسیبی نرسد. این نشان میدهد که اهل رعل و ذکوان نیز با ابو برا آمده بودند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حساب آنان نگران بود. والله اعلم. به هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سال 4 هجری قمری گروهی از صحابه را به رهبری منذر بن عمرو انصاری اعزام فرمودند که این افراد اکثرا از انصار و جمعا 70 نفر بودند و تقریبا همه آنها قاری بودند، یعنی به قرآن کریم تسلط کامل داشتند. آنها روزها برای گذران زندگی از جنگل هیزم جمع می کردند و بیشتر شب را به عبادت می گذراندند. هنگامی که این افراد به محلی به نام بئر المعونه رسیدند که به دلیل چاه آب به این نام گذاری شده بود، شخصی به نام حرام بن ملحان که عموی مادری انس بن مالک بود با پیام اسلام به عامر بن طفیل که رئیس قبیله عامر و برادرزاده ابو برا عامری بود رفت بقیه صحاب عقب ماندند. هنگامی که حرام بن ملحان به عنوان نماینده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به دیدار عامر بن طفیل و یارانش رسید، ابتدا به گرمی از او در نفاق استقبال کردند، اما بعد از اینکه کاملا نشست و آسوده شد و شروع به تبلیغ پیام اسلام کرد، چند نفر از آنها به کسی اشاره کردند که نیزه‌ای از پشت به این فرستاده بیگناه زد و او را به مرگ نشاند. آن موقع کلمات زیر بر زبان حرام بن ملحان بود: الله اکبر فزت و رب الکعبه. الله اکبر است و به پروردگار کعبه سوگند به هدفم رسیدم. عامر بن طفیل تنها به قتل این فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسنده نکرد. در واقع پس از آن مردم قبیله خود بنی عامر را تحریک کرد تا به گروه باقی مانده مسلمانان نیز حمله کنند، اما آنها نپذیرفتند و گفتند که به دلیل ضمانت ابو برا به مسلمانان حمله نمی کنند. پس از آن حضرت عامر بنی رعل و ذکوان و آسیه و غیره را از قبیله سلیم یعنی همان قبیله که به روایت بخاری به عنوان هیئت نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده بودند جمع‌آوری کرد. به این جماعت کوچک و درمانده مسلمانان حمله کرد. مسلمانان وقتی دیدند که این جانوران تشنه به خون به سوی آنها می‌دویدند گفتند ما به شما نزاع نداریم، ما فقط با یک تکلیف از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده ایم، ما برای جنگ نیامده ایم. اما آنها به یک کلمه گوش ندادند و همه را به قتل رساندند. در میان اصحابی که در آن زمان حضور داشتند تنها یک نفر در امان ماند که لنگی داشت و توانسته بود به بالای کوه صعود کند. نام این صحابی کعب بن زید بود. از روایات مختلف به دست می آید که کافران نیز به او حمله کردند که بر اثر آن او مجروح شد. کافران او را به حال خود رها کردند، اما در حقیقت هنوز زنده بود و زنده ماند. 2 نفر از این جماعت صحابه در آن زمان برای چرای شتران و غیره از گروه جدا شده بودند که نامهایشان عمرو بن امیه زمری و منذر بن محمد بود. وقتی به اردوگاه خود نگاه کردند دیدند که دسته هایی از پرندگان در بالای سرشان پرواز میکنند. آنها این نشانه های صحرا را به خوبی درک کردند و بلافاصله نتیجه گرفتند که نبردی رخ داده است. وقتی برگشتند این قساوت قتل عام توسط کافران بی‌رحم در مقابل چشمانشان قرار داشت. با مشاهده این صحنه از دور با یکدیگر مشورت کردند که چه باید کرد. یکی پیشنهاد کرد که فوراً فرار کرده و به مدینه برسند تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مطلع کنند.
اما دیگری این پیشنهاد را نپذیرفت و گفت من از جایی که امیرمان منذر بن عمرو به شهادت رسیده است فرار نمی کنم. از این رو جلو رفت و در جنگ به شهادت رسید. دیگری که عمرو بن امیه زمری نام داشت به اسارت کافران درآمد، شاید او را هم می کشتند، اما چون به رسم عربستان فهمیدند که او از قبیله موزر است، عامر بن طفیل چند موهای پیشانیش برید و او را آزاد کرد و گفت مادرم نذر کرده است که غلامی از قبیله موزر آزاد کند، پس تو را آزاد کردم. یعنی از میان این 70 نفر از صحابه تنها 2 نفر زنده ماندند. یکی همین عمرو بن امیه زمری و دومی که بن زید بود که کافران به گمان مرده بودن او را ترک کرده بودند. عامر بن فهیر غلام آزاد شده حضرت ابوبکر و از فدایان پیش کسوت اسلام نیز از جمله یارانی بودند که در واقعه بئر المعونه به شهادت رسیدند. او توسط شخصی به نام جبار بن سلمه کشته شد. پس از آن جبار مسلمان شد و علت اسلام پذیری خود را این بود که وقتی عامر بن فهیر را به شهادت رساند بی اختیار ندا داد فزت والله، یعنی به خدا سوگند به هدفم رسیدم. جبار میگوید با شنیدن این سخنان متحیر شدم که این شخص را به قتل رساندم و او میگوید به هدف خود رسیده است. واقعا چه چیز عجیبی به این ترتیب. وقتی بعداً علت این کار را جویا شدم به من اطلاع دادند که مردم مسلمانان فداکاری در راه خدا را بزرگترین توفیق یک انسان می‌دانند. این تأثیر ماندگاری بر روحیه من گذاشت که در نهایت همین تأثیر مرا به سوی اسلام کشانده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و یارانش کما بیش در یک زمان از ماجرای رجیع و بئر معونه خبر دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از این حوادث به شدت اندوهگین شدند، تا جایی که در روایات نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هرگز بعد از این حوادث به این شدت غمگین نبودند. بیشک کشته شدگان ناگهانی حدود 80 نفر از صحابه با فریب به ویژه اصحاب حفظ قرآن کریم و از طبقه فقیر و فداکار حتی با معیارهای ادا و وحشیانه و بربریت و اتفاق کوچکی نبود. شیوه های عربستان این خبر برای شخص پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هیچ تفاوتی با از دست دادن 80 پسر نداشت، بلکه بیشتر از آن دلیلش این است که برای یک انسان معنوی پیوندهای معنوی برای او بسیار عزیزتر از روابط دنیاوی یک انسان دنیاوی است. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از این حوادث تلخ غمگین شدند، اما به هر حال اسلام صبر را می‌آموزد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با شنیدن این خبر فرمودند انا لله و انا الیه راجعون. پس از این سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله چنین فرمودند هذا عمل ابی برا و قد کنت تو لهذا کارها متخففا. این از عمل ابی براست، زیرا من از فرستادن این افراد بدم می آمد و از اهل نجات می ترسیدم. سپس از حضرت سعد بن خوله یاد شده است. او از قبیله بنی مالک بن حصل بن عامر بن لوی بوده، در حالی که برخی مورخین گفتند که او هم پیمان بنی عامر بوده است. او اصالتا ایرانی بود و از آن قبایلی بود که بعدا در یمن از ایران ساکن شدند. عامر بن سعد از پدرش سعد بن وقاص روایت میکنند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به دیدار من آمدند که در حجت الوداع در بستر مرگ حالم خوب نبود. به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله عرض کردم ای رسول خدا، همانطور که میدانید بیماری من شدید شده است، من ثروتمندم اما تنها وارث من دخترم است. آیا 2/3 اموالم را صدقه بدهم؟ سپس عرض کردم آیا نصف را بدهم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند نه، می توانی یک ثلث را ببخشی و حتی یک مقدار زیادی است. برای تو بهتر است که وارثان خود را سعادتمند بگذاری، نه اینکه آنها را در شرایط سختی بگذاری که به موجب آن مجبور شوند از دیگران گدایی کنند. و هرچه از اموال خود در راه رضای خدا انفاق کنید قطعا برای آن ثواب خواهید داشت، تا آنجا که هر لقمه‌ای غذا در دهان همسرتان بگذارید، برای آن ثواب خواهید داشت. راوی گفت ای رسول خدا، آیا من از رفقا عقب خواهم ماند؟ یعنی در آنجا دنیا می رود؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ فرمودند از شما عقب نخواهید ماند،
بلکه هر کار خیری برای رضای خدا انجام دهید. به وسیله آن به درجات بزرگتری دست می‌یابید. ممکن است شما بمانید، یعنی مدت زیادی زنده بمانید، که عده شما سود ببرند و دیگران به خاطر شما آسیب ببینند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در ادامه می‌فرمایند: خدایا هدف هجرت را برای اصحابم برآورده کن و به سبب آن برگردانده. سپس راوی میگوید: اما بیچاره سعد بن خوله، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از او دلجویی کردند، زیرا پس از هجرت در حالی که در مکه بود از دنیا رفت. در روایتی اومده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این که سعد بن خوله رضی الله عنه در مکه از دنیا رفت ابراز تأسف می‌کردند، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دوست نداشتند کسی که از مکه هجرت کرده بود پیش از مدتی که برای ادای حج یا عمره می‌گذراند در مکه می‌ماند. اسماعیل بن محمد بن سعد روایت می‌کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به صایب بن عمیر قاری دستور دادند که اگر سعد بن خوله در مکه از دنیا رفت او را در مکه دفن نکنند. و به روایتی دیگر حضرت فرمودند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد حضرت سعد بن ابی وقاص فرمودند که اگر در مکه از دنیا رفت او را در مکه دفن نکنید، به مناسبت حجت الوداع که حضرت سعد بن خوله از دنیا رفت. همسرش هنگام رحلت باردار بود. مدت زیادی از مرگ او نگذشته بود که بچه به دنیا آمد. طفل به زودی پس از رحلت او به دنیا آمد و طبق روایت آمده است که 25 شب پس از رحلت یا حتی زودتر از آن بوده است. وقتی دوره نفاذ 40 روزه پس از زایمان تمام شد، پس از زایمان خود را تطهیر کرد. به انتظار دریافت پیشنهاد ازدواج از سوی خواستگاران احتمالی خود را آراسته کرد. مردی از بنی عبدالدار به نام ابو سنابل بن بوکاکن آمد و از او پرسید: چه شده؟ میبینم که آراسته شده، شاید قصد ازدواج داری. به خدا قسم تا 4 ماه و 10 روز نگذرد نمیتوانید ازدواج کنید. صبی میگوید هنگامی که این سخن را به من گفت لباس شب خود را پوشیدم و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتم و از این موضوع را جویه شدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که ازدواج بعد از تولد فرزندی برای من حلال شد و اگر بخواهم میتوانم ازدواج کنم. از این حوادث میتوان مطالب خاصی را فهمید. صحابی بعدی ابوالهیثم بن عطیان است. برادرش یا حضرت عبید بن عبید یا حضرت عتیق بن عطیان نام داشت. در جنگ احد شرکت داشت و در روایتی آمده است که حضرت ابوالهیثم پرسید: من از اولین بیعت کنندگان هستم، چگونه بیعت کنم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: همان گونه که بنی اسرائیل با موسی علیه السلام بیعت کردند با من بیعت کن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابوالهیثم و حضرت اسید بن حضیر را به عنوان سرپرست قبیله بنی عبدالشال منصوب کردند. در جنگ او دو شمشیر داشت. از این رو او را ذو صفین می نامیدند. حضرت میرزا بشیر احمد نوشتند که در جنگ صفین در حالی که در کنار حضرت علی رضی الله عنه می جنگید به شهادت رسید. صحابی بعدی حضرت عاصم بن ثابت است. یکی از پسران حضرت عاصم محمد است که از هند بنت مالک به دنیا آمد. حضرت خلیفه 4 مسیح در خصوص آن دسته از افرادی که در جنگ احد از نزدیکان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند آیه‌ای را بیان فرمودند که امام رازی اسامی 14 نفر را ذکر کرده است. در مورد آنها به یقین می توان گفت که در اطراف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند و تحت هیچ شرایطی ایشان را رها نکردند. از آنهایی که ذکر شد اسامی مهاجرین عبارتند از حضرت ابوبکر، حضرت علی. شیعان ادعا می کنند که فقط حضرت علی بوده است، اما با این حال حضرت ابوبکر، حضرت علی، حضرت عبدالرحمن بن اوس، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحه بن عبیدالله و حضرت ابو عبیده بن الجراح و حضرت زبیر بن العوام از انصار بود. حضرت خباب بن منذر، حضرت ابو دجانه، حضرت عاصم بن ثابت،
حضرت حارس بن عاصمه، شاید حضرت سهل بن حنیف، اسید بن حزیر و حضرت سعد بن معاذ همچنین ذکر شده است که 8 نفر بودند که قسم خوردند که تا پای جان به جنگند که 3 نفر از مهاجران و 5 نفر از انصار بودند. جالب است که بدانید که حتی 1 نفر از آنها شهید نشدند. این گواه بر این است که چگونه خداوند متعال با ابزارهای خارق‌العاده‌ای از آنها محافظت کرده است. ذکر بعدی از حضرت سهل بن حنیف انصاری است. حضرت ابن عباس روایت می کنند که به مناسبت جنگ بدر 100 شتر و 2 اسب همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بود. حضرت مقداد بن اسود یاران پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به نوبت بر شتر سوار می شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و حضرت مرصد بن ابی مرصد غنوی که از هم پیمانان حضرت حمزه بن عبدالمطلب بود همگی به نوبت به یکی از شترها سوار می شدند. حضرت سهل بن حنیف نیز از جمله اصحابی است که در جنگ احد به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نزدیک شدند. یسیر بن عمرو نقل می کند که روزی نزد حضرت سهل بن حنیف رفت و از او خواست که حدیثی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم شنیده بود در مورد گروه حروریه یعنی خارج نقل کند. حضرت سهل بن حنیف میگویند من فقط آنچه را شنیدم برای شما نقل میکنم، نه چیز دیگر. شنیدم که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از گروهی که از اینجا بیرون می آیند یاد کرد و به سوی عراق اشاره کرد. اگرچه قرآن بخواند از حلقومشان فراتر نمی رود، مانند تیری که شکار را سوراخ می کند اسلام را ترک خواهند کرد. راوی بیان می کنند که پرسید آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نشانه‌ای برای شناخت آنها ذکر کرده‌اند یا خیر؟ من تمام آنچه را شنیده بودم برای شما نقل کردم و خودتان می توانید آن را بفهمید. امیر بن سعید روایت میکنند که حضرت علی نماز جنازه حضرت سهل بن حنیف را اقامه کردند و 5 بار با صدای بلند تکبیر خواندند. پس مردم پرسیدند که چرا تکبیر به این صورت خوانده شده است. حضرت علی میفرمایند این سهل بن حنیف است که در جنگ بدر شرکت کرد و اهل بدر بر دیگران فرق دارند. از این رو برای این که این تمایز را برای مردم روشن کنم تکبیرهای اضافی خواندم. سپس ذکر حضرت جبار بن صخر است. غزوه حضرت علی به بنی چی در ربیع الاخر سال 9 هجری قمری انجام شد. در همین رابطه نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی را همراه با 150 نفر به سوی بنی چی فرستادند تا بت آنها فلس را نابود کنند. منطقه بنی چی در شمال غربی مدینه قرار داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای این غزوه یک پرچم بزرگ سیاه و یک پرچم کوچک سفید به حضرت علی دادند. حضرت علی صبح به اهل حاتم حمله کردند و بت آنها فلس را ویران کردند. حضرت علی با ثروت فراوانی که از بنی چی به عنوان غنایم جنگی و اسیران به مدینه بازگشتند در این غزوه پرچم توسط حضرت جبار بن صخر حمل شد. در این غزوه هنگامی که حضرت علی از یاران خود نصیحت کردند، حضرت جبار فرمودند که شب را بر کوههای خود حرکت کنید و اول صبح به آنها حمله کنید. حضرت علی این پیشنهاد ایشان را تایید کردند. از حضرت جابر بن عبدالله روایت است که در سمت چپ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را بر پهلوی راست خود نشاندند. سپس چون حضرت جبار بن صخر آمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هر دو را پشت سر خودش قرار دادند. در روایتی اومده است که حضرت عمیر بن ابی وقاص به دست عمرو بن عبد ودود به شهادت رسیدند، در حالی که در روایتی دیگری اومده است که حضرت عمیر بن ابی وقاص به دست احسن بن سعید به شهادت رسیدند. ذکر حضرت جبار بن صخر به پایان رسیده است و اینک
جزئیاتی در مورد حضرت عمیر بن وقاص ذکر می شود. روایتی که قبلا در مورد ذکر نشده بود این بود که او به دست عمرو بن عبد ودود به شهادت رسید و به روایتی دیگر به دست احسن بن سعید به شهادت رسید. در روایتی دیگر آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در سال 9 هجری قمری حضرت قطبه را همراه با 20 نفر دیگر به سوی شاخه‌ای از قبیله قسام که در نزدیکی تبال زندگی می کردند فرستادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به آنها دستور دادند که تا حمله ناگهانی انجام دهند. این اصحاب بر 10 شتر سوار شدند و به نوبت بر آنها سوار می شدند. در راه مردی را گرفتند و شروع به بازجویی کردند و او طوری رفتار کرد که انگار قادر به صحبت کردن نیست. ناگهان به محض اینکه فرصت پیدا کرد شروع به جیغ زدن کرد تا هشدار دهد. مردم قبیله او بر این اساس این فرد را کشتند. سپس حضرت قطبه و یارانش منتظر ماندند و چون اهل آن قبیله به خواب رفتند ناگهان به آنان حمله کردند. نبرد شدیدی در گرفت و مردان از هر دو طرف زخمی شدند. حضرت قطبه بسیاری از مردم آنان را کشت و سپس با 4 پایان و زنان خود را به مدینه بازگشت. پس از بیرون آوردن مقداری از خمس به هر نفر 4 شتر داده شد و در این مدت هر شتر 10 پوست بود. امام باغوی می فرمایند که حضرت قطبه بن عامر هیچ حدیثی نقل نکرده است. به هر حال ذکر اصحابی که می‌خواستم به آنها اشاره کنم به پایان رسیده است. همچنین به همه یادآوری می‌کنم که برای احمدی‌های پاکستان دعا کنید. دعا کنید که خداوند متعال برایشان آسایش عنایت فرماید، زیرا در حال حاضر با شرایط بسیار سختی روبرو هستند. خداوند متعال به متولیان عدالت و قانون و همچنین کسانی که در راه خدا و رسول صلح می‌کنند و یا مورد غصب او قرار می‌گیرند عقل عطا فرماید. همچنین برای اعضای جماعت در بورکینافاسو دعا کنید، زیرا آنها هنوز در حال گذراندن روزهای سختی هستند، زیرا تروریست‌ها هنوز به نام خدا و رسولش صلح می‌کنند. همچنین برای اعضا دعا کنید در الجزایر، زیرا برخی مقامات دولتی و قانونی علیه احمدی‌ها بی‌عدالتی می‌کنند. خداوند متعال همه را در پناه خود نگه دارد و به ویژه بر نماز و صدقه دادن تمرکز کنید. خداوند متعال همه را از نیرنگ‌های دشمنان حفظ کند. بعد از نماز جمعه چند نماز میت غیابی را می‌خوانم. من به جزئیات آنها اشاره خواهم کرد. اولین ذکر از محترم محمد رشید شهید است که او پسر چودری بشارت احمد از گوتریالا در ناحیه گجرات بود. در روز 29 بهمن 2 تن از مخالفان احمدی وارد منزل وی شدند و به سوی وی تیراندازی کردند و وی را به شهادت رساندند. انا لله و انا الیه راجعون. ما از خداییم و به سوی او باز خواهیم گشت. شهید متوفا هنگام درگذشت وی بیش از 70 سال داشت. بنابر گزارش‌ها محترم محمد رشید در منزل خود در گوتریالا گجرات تنها بوده است. او یک داروخانه رایگان هومیوپاتی در خانه خود داشت که به نفع مردم محلی روستای خود در منطقه اطراف بود. 2 مرد جوان روستای محل به بهانه داروجویی وارد درمانگاه وی شده و به سوی وی تیراندازی کردند. گفته می شود که شلیک کننده یک حافظ قرآن بود و گلوله او به پیشانی محمد رشید اصابت کرد و بلا فاصله از دنیا رفت. پس از این حادثه مهاجمان از محل متواری شدند. دقایقی بعد یکی از دستیاران متوفا در محل حاضر شد و ماجرا را به کلانتری محل گزارش کرد. همچنین گزارش شده است که یکی از مهاجمان که حافظ قرآن بود جسد وی در مزرعه نزدیک پیدا شد و پلیس نیز در حال بررسی مرگ وی است. ضارب دیگری توسط پلیس دستگیر شده است. حداقل در این مورد پلیس ضارب را دستگیر کرده است. احمدی دستری که حضرت منشی سلطان علی که از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بود و همچنین گوتریالا واقعی در گجرات زندگی میکرد و در مدرسه محلی معلم بود، وارد خانواده شهید شد. او این افتخار را داشت که در سال 1906 به قادیان سفر کند و به دست حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کند. شهید فقید پس از اتمام امتحانات تکمیلی به خدمت سربازی رفت و این حال
او پس از چند سال ارتش را ترک کرد و در سال 1984 و 1985 برای مدتی به همراه خانواده به نوریش رفت. با وجود عکس تابعیت نروژی، او در سال 2008 به روستای اجدادی خود بازگشت و اغلب به این سو و آن سو سفر می‌کرد. او به همراه صاحب زمین در روستای اجدادی خود در یک داروخانه هومیوپاتی رایگان برای خدمت به مردم محلی راه اندازی کرد تا پایان عمر ادامه داشت. به فضل الهی شهید فقید موسی بود. وی در زمان شهادت به عنوان منشی اصلاح و ارشاد در گودریالا مشغول به خدمت بود. او بسیار اجتماعی و دوست داشتنی بود. با همه مثل خودش رفتار میکرد و آنها رابطه دوستانه داشت. اشتیاق او برای خدمت به دیگران ویژگی برجسته او بود. صرف نظر از ایمان به نیازمندان کمک مالی و معنوی میکرد. او عاشق خلافت بود. مهمان نوازی ویژگی متمایز او بود. او به ویژه در خط مقدم خدمت به مهمانان ستاد بود. در اقامه نماز منظم بود. هر از گاهی کمپ پزشکی رایگان در این منطقه ترتیب میداد. برادرزاده او رفیع احمد که در ساحل آش مبلغ است میگوید شهید فقید را همه دوست داشتند. او در کنار شور و شوق خدمت به دیگران دعوت کننده عالی به سوی خدا و بسیار بزرگوار بود. خداوند متعال به تلاش او توانایی شفا بخشیده بود. خطبه های جمعه را مرتب و با دقت فراوان گوش میداد. چندی پیش همسر شهید پروین اختر که در نوریش به سر میبرد در خواب دید که شهید متوفا مورد حمله قرار میگیرد و فردی قصد دارد جان او را بگیرد. از این رو او خواست که هوشیار باشد. از این شهید فقید همسرش پروین اختر مقیم نوریش 2 پسر و 5 دختر به یادگار ماند که یکی از آنها در پاکستان و بقیه در کشورهای مختلف زندگی میکنند. شهید محمود قهلون مسئول مبلغ نوروش می نویسد او فردی فوق‌العاده‌ای مهربان و ساده بود. او با دادن داروهای هومیوپاتی به مردم نوروش کمک میکرد و حدود 12 تا 13 سال پس از بازنشستگی در روستای خود در پاکستان زندگی میکرد و به مردم آنجا خدمت میکرد. در این مدت او هر از گاهی به نوروش نیز سفر میکرد. خداوند متعال به کوشش او توانایی شفا بخشیده بود. او همیشه آماده کمک به بیماران بود و حتی دارو را به خانه هایشان میرساند. همسرش از بستگانش بود. او ابتدا احمدیه را نپذیرفته بود اما با شوهرش مخالفت نکرد. در واقع همه فرزندان آنها در خانواده احمدی ازدواج کرده بودند. آخرین باری که او در اکتبر 2018 از نوروش بازدید کرد به همسرش در گرفتن بیعت کمک کرد. می گفت هدفش این بود که همسرش بیعت کند. او می گفت در پاکستان مخالفت های زیادی وجود دارد و حتی تهدید هم می کنم، اما در آنجا فقر زیادی وجود دارد و مردم نمی توانند دارو بخرند. مردم فقیر به خاطر من می توانند درمان رایگان دریافت کنند و من می توانم به آنها کمک کنم. من از مرگ نمی ترسم زیرا قرار است روزی بیاید. احمدی هنوز در آنجا به بشریت خدمت می کنند و بی باکانه این کار را انجام می دهند. خداوند متعال به جناب محمد رشید غفران و رحمت واسع و برای خانواده آن شهید صبر و شکیبایی عنایت فرماید. ذکر بعدی 2 نفر است. امانی بسام اجلاوی و صلاح عبدالمعین قطیش از اسکندرون ترکیه. مبلغ و رئیس منطقه آقای صدیق می نویسد در اثر 2 زلزله بزرگ ترکیه در 6 فوریه 2023 میلادی در 2 احمدی مادر و پسر نیز جان خود را از دست دادند. انا لله و انا الیه راجعون. به غیر از آنها بقیه احمدی ها عموما از زلزله در امان ماندند و جراحات جزئی نداشتند. از این 2 که فوت کردند، یکی زن 23 ساله سوری به نام امانی بسام اجلاوی از جماعت اسکندرون بود. از او همسر عبدالمعین قطیش و عروس صلاح قطیش ابو خالد رئیس جماعت اسکندرون بود. امانی حدود 2 ماه پیش به همراه همسرش احمدیت را پذیرفت. پدرزن محترمش
پدرزن محترمش صلاح قدیش میگوید که درست یک روز قبل از زلزله از امانی پرسیده است که آیا به خانوادهش اطلاع داده است که احمدیت را پذیرفته است. امانی گفت که او واقعا به پدر و مادرش از پذیرش احمدیت خبر داده است. صلاح گفت که امانی از این که پدر و مادرش پس از اطلاع از پذیرش احمدیه واکنش تندی از خودش نشان ندادند بسیار خرسند است. پسر 3 ساله او صلاح نیز درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. هر دو زیر اوار گرفتار شدند و 2 روز بعد از آن بیرون آورده شدند و در آن زمان جان خود را از دست داده بودند. امانی از شوهرش عبدالمعین قتیش و یک دختر 6 ساله به نام عبیره به یادگار مانده است. شمس الدین بالابری مبلغ کبابیر میگویند امانی و خانواده شوهرش عبدالقتیش از سوریه به ترکیه مهاجرت کردند. امانی زنی بسیار مخلص بود، مطیع و راضی مانده. پس از اطلاع از اهمیت بیعت در بیعت تردید نکرد، بلکه شوهر و برادران خود را نیز تشویق کرد. او ادامه می‌دهد همسرم به من میگوید که مشخصاً متوجه شده است که آن مرحوم با خانواده همسرش متحد می‌ماند و با عشق و محبت فراوان با آنها رفتار می‌کرد. روزی که بیعت کرد بسیار خوشحال بود و با اخلاص بسیار با ما خداحافظی کرد. خداوند متعال آنها را مورد غفران و رحمت خود قرار بدهد. 3مین ذکر و نماز میت او مقصود احمد منیب مبلغی است که در 15 فوریه بر اثر سکته قلبی در سن 53 سالگی دار فانی را وداع گفت. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدای متعال موسی بود. پدرش محترم شودری جان محمد در سال 1974 احمدیت را پذیرفتند و در سال 1991 با مدرک مبشر از جامعه احمدیه روه فارغ التحصیل شد. سپس در شهرهای مختلف پاکستان تحت نظر نظارت اصلاح و ارشاد مرکزی خدمت کرده. از سال 1998 تا 2006 از فرصت خدمت در کشور آفریقای شرقی کینیا را داشته. او سپس به پاکستان بازگشت و این روزها به عنوان مبلغ در کویت خدمت می‌کرد. از وی همسر یک پسر و 2 دختر به یادگار مانده است. ناظر اصلاح و ارشاد نوشته است که او در کار خود مخلص و فداکار بوده و مبلغ بسیار پرتلاشی بوده است. عبدالوکیل مبلغی در کویت می نویسد او احترام زیادی برای فدایان زندگی قائل بود. او متوفا چیزی نمی دانست، تعارف نمی کرد، از من می پرسید با وجود اینکه من بسیار کوچکتر از او بودم. آن مرحوم مدتی را در کینیا گذراند و همیشه در گفتگوهایش از کینیا یاد می کرده. مردم کینیا در قلب او جایی پیدا کرده بودند. آن مرحوم اغلب می گفت که مردم کینیا در صف اول نشان دادن اخلاص بودند، عشق زیادی از خود نشان دادند. فرید مبارک که قائد مجلس است می نویسد او فوق‌العاده پاک و راسته فداکار، همیشه آماده فداکاری در راه جماعت بود و عشقی عمیق به خلافت داشت. او ادامه بدهد وقتی فهمیدم که یک مبلغ بسیار ارشد در کویت فرستاده شده است بسیار خوشحال شدم، زیرا جماعت کویت به این نیاز داشت. او میگوید او در اولین دیدار دلم را به دست آورد. روزی که او اولین خطبه خود را در مسجد ناحیه کویت ایراد کرد، هر کس که آن را میشنید خیلی ازش تعریف کرد. او بسیار مهمان نواز بود. او همه را دعوت میکرد تا به خانه‌اش بروند و به نحو آسان به آنها پذیرایی میکرد. شور و اشتیاق او به جماعت در چشمانش آشکار بود. هر وقت سخنرانی میکرد آنقدر شور بود که اشک از چشمانش شنوندگان جاری میشد. او در رویدادها و تورها شرکت میکرد و تلاش میکرد تا نگرانی جماعت را در دل هر کس که ملاقات میکرد القا کند. او دارای گنجینه عظیمی از علم جماعت بود. او بسیار متواضع بود، چیزی که در زندگیم ندیده بودم. سپس میگوید در نماز جمعه روز قبل از وفاتش در درخششی بی نظیر از چهرش بیرون می آمد. وقتی به او نگاه کردم در حضور ناظم عمومی به مبلغ گفتم امروز فوق‌العاده به زیبا به نظر می رسد، اما نمی دانستم که این آخرین جمعه او باشد.
بعد از این بود که از دنیا رفت. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند و مقامش را بالا ببرد انشاءالله. نماز میت را غیابی हमें ये मालूम नहीं था कि ये इनका आखिरी जुमा है। उसके बाद उनकी वफ़ात हो गई। अल्लाह ताला उनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, याद बुलंद करे। इन सब के जनाज़े इंशाअल्लाह अभी पढ़ाऊँगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.